های مای فرند، چطوری بچه های سیس هستم و خوش اومدید به قسمت آخر کیمدی. اومدیم با پک های مونگا و پک آخری که باز میشه. البته هنوز این فصل ادامه داره. با حمایت های شما میخوام کارت خودم رو درست کنم. اگه شما حمایت کنین کارت درست میشه، ولی چه میشه؟ خب بریم برای آنباکس عشقم مونگا. بابا من نمیدونم الان این ارزش 25,000 تومان داره، هیچی نداره توش، یک دونه کارته. یعنی عشق از کیمدی 25 قشنگ عشق از شرکت کیمدی میاد 2 کارت میذاره، 2 برچسب میذاره با یه استند 25,000. نه یک کارت، یک دونه کارت 25,000 تومان. آخه این ارزش داره، ولی به خاطر شما عشقای خودم اینو خریدیم. مونگا 2025 این تو کنم همه امسال تولید شده. چمپیونز لیگ هم میخوایم بذاریم. چمپیونز لیگ نذاشیم. چمپیونز لیگ هم داریم، خوبش هم داریم. از این به بعد کیمدی رو با بقیه داریم. مثلا شاید ایکس پی ایکس تو ویدیو همون باشه، بلاگر احمد باشه، دوست صدرا باشه. قشنگ زیاده است. نگاه اینا که گفته همه یوتیوبرن و فکر نکنین که بچه بازی. اینا یوتیوبرن، چون هر کدوم بزن مد ایکس پی ایکس بالا میاد، بزن بلاگر احمد بالا میاد. ولی الان بلاگر احمد یعنی رفیق شیش خودمه، فیلم بردار خودم، تهیه کننده خودم، بازیگر بلاگر. زحمت ها رو من بکشم. خب بریم برای باز کردنش که خیلی دیر میشه. بعد دیگه این فصل تموم میشه و بعد فصل بعدی رو شروع کنیم، فصل 2 کیمدی که اون از این فصل بهتر خواهد بود. دیگه کیمدی چند نفره باز خواهیم کرد. مثلا نمیخوایم چند نفر کیمدی باز کنیم، میخوایم بیایم مثلا با چند نفره. یعنی الان من تکیم، میخوام بیایم چند نفره باز کنیم. خب بریم که بازش کنیم، ولی ارزش نداشت 25,000. چرا اینطوری؟ این خیلی نگاه اصلا خودش باز نگاه. خب بریم که من باید بچرخم که بتونم بشونش کنم. جانا خب این چه کیمدی نیست مونگول. من کیمدی دهنم عادت چه بسته. من به این بستش 0 از 10 میدم. این چه بسته ایه؟ نگاه بستش پوست بسته رو کنم. تو بکن. نه بابا چند تا کارتی بود. نگاه کن کارتا رو، نگاه زیاده بابا. هم کلاسی ها گفتن که یک دونه کارت جانا کارتاش عجیب باشه. خب از همینجا کارتو بگیر، من به کارتا، یعنی اگه بخوایم از کیمدی 25,000 حساب کنیم به کارتاش 20 میدم. 20 از 10. جرمین دوکوه 92 آجی کارتاش خیلی خوبه.
نگاه چه کارتایی داره. قشنگ کارتاش کوالیتی عشق. نگاه قشنگ از این زاویه که نگاه کنیم قشنگ رنگی میشه. امضاش هم داره این پوش. اینم که لوکاکو برای بعدی از تیم لیون. من به این طرف خودتون بگیرم بکشمش. این دیگه به در نمیخوره آجی. این که به در نمیخوره. نگاه این یک چیزی داره روش که من از همکلاسی هم 3 تا کارت داره. ویرجید 90، دیبروینه 91. نمیدونم تو دوربین دیده میشه. زوم کنه که زوم نمیکنه. دیبروینه 91 و کین 88. همکلاسی ها من میگن اگه این کارتار در بیارین جایزه داره. نمیدونم جایزش چیه. شاید تو همین پکش باشه. چیه اسمشو بنویسین تو کامنتو. اسمش اینه اورال 75 از تیم لیون. اینو ولی آجی قشنگ کارت فیفایه. نگاه ولی آجی چه قشنگ. نگاه کارو بگیر. چه قشنگ آجی. اسمش نمیدونم آجی این چه امضا سخت. خب بریم به طرف دوربین. کارلو آنجلوتی درست گفتم؟ اسمشو درست نگفتم. 93 کاپیتان مرد ایتالیایی مربی رئال. خوب ولی کارتو نگاه. کارت یک رنگی میده قشنگ رنگین که اون. نگاه جون نگاه کن چه رنگی خوبی. بریم برای کارت آخر. جا چه کارت. نه کارت آخر نیست هنوز یکی دیگه هم داره. چقدر جله‌ای میشه. بله خوب. پاس 99. خداحافظ آقا. هرناندز 94 آجی این پاسه. نه بابا پاس نیست. چیه 99؟ تو کامنتو بنویس آجی. من آقا اگه از این مانگا تو فصل دوم نیاوردم لعنت کنی. بریم برای کارت آخر. اینم که برچسب میشه که جایزه هاشو باید میخوام بخونم. خیلی کارت آخر باید چرت بدی. من یه چیزی این پشتیدم. خب جایزه هاش چی اصلا حوصله سرم یه هوی درد گرفت. همینجا ویدیو رو تموم میکنیم. عشق منین. مونگوها خیلی خوب بود. عشق منین. مراقب خودتون باشین. مراقب همه باشین. لایک کامنت سابسکرایب فراموش نشه. زنگولش هم روشن کنین که ویدیو رو گذاشتن سریع با خبر بشین. گود بای.